بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان گرامی از دپارتمان آموزشی شرکت مهندسی دادبان تیز. آموزش نصب فعالسازی نرم افزار اتوکد 2018 رو خدمتتون ارائه میکنم. بعضی از بچه ها برای نصب فعالسازی نرم افزار مشکل دارن، بنابراین ما قبل از آموزش این آموزش نصب فعالسازی نرم افزار رو خدمتتون ارائه میکنیم تا در کمترین زمان و راحت ترین شکل ممکن نرم افزارتون رو نصب کنید. یه نکته هم که بهتون بگم های اهمیت اینه که حتما نرم افزار رو سیدیشو تهیه کنید. ما تو کشورهای خارجی نیستیم که بخوایم بابت نرم افزار موجود پول زیادی پرداخت کنیم. 10 تا 15 هزار تومان یه دونه CD اتوکد 2018 به صورت جدا میتونید بگیرید و سعی کنید که دانلود نکنید، چون بعضی از این سایت ها به خاطر اینکه آمار دانلود بره بالا، بازی سایت بره بالا، 5-6 گیگ نرم افزار میذارن، شما میشین دانلود میکنی، نصب میکنی، لایسنس نصب میکنی، کرک میکنی، میبینی که یکی دوتا فایلش ناقصه. مثلا یه فایل باید 300 مگ باشه 10 کیلوبایت. نرم افزار کامپلت نصبش میره مرخصی و شما باید ویندوز عوض کنید. روی این حساب خوبه هر 4 سال یه بار، هر 2 سال یه بار، بستگی به نیازتون به آپدیت بودنه CD رو تهیه کنید. هم آرشیو میشه براتون، هم راحت نصب کنید. من CD رو اکسترکت کردم، تو مسیر پیشفرض قرار گرفته، فایل کرکش هم کپی کردم. همینطور که میبینید فایل کرک اینه و فایل نصبی هم وجود داره. قبل از هر کاری فایل هیجن رو از ادمینستریتور میکنم، یه گوشه میذارم باشه و ستاپ اتوکدمون رو از ادمینستریتور میکنم. حواستون باشه که اینترنتتون قطع باشه هنگام نصب نرم افزار. اینم میتونیم الان ببندیم. اینستال رو میزنم، لایسنس اتودسک رو، قوانین و قواعدش رو اکسپت میکنم، نکست. مسیر پیشفرض رو بهتر دست نزنیم، اینستال میکنیم. من فایل تمپ هم باز کنم که بعد از نصب نرم افزار احتیاج به کرک داره. منتظر میشیم تا نرم افزار نصب بشه و نوبت به فعال سازیش برسه. خب همونطور که میبینید نرم افزار نصب شد. قبل از اینکه ما لانچ رو بزنیم میایم فایل کیجنمون رو از ادمینستریت میکنیم، ما بس و اینکه کپی هم میکنیم، میبندیم روی آیکون نرم افزار، راست کلیک پراپرتیز و اوپن فایل لوکیشن، فایل کیجن رو اینجا پیست میکنیم. لانچ میزنیم، نرم افزار شروع به ران شدن میکنه. Enter serial number، اکتیو، تو قسمت سریال نامبر 666 69 69 69 تا
پر بشه. 201 J1 next request next. یه ریکوست کد به ما میده، کلوز میکنیم، دوباره پنجره اکتیو باز میشه، اکتیو رو میزنیم، سریال نامبر رو وارد میکنیم، 201 J1 next. ریکوست کدمون رو کپی میکنیم، I have a activation code، تو قسمت request Ctrl V generate patch میکنیم successfully patched، اینو کپی میکنیم و پیست میکنیم. فکر میکنم ایراد داره، یه بک میزنم next I have an activation code Ctrl C، اینا رو پاک میکنم این Ctrl V generate patched، انگاری راستشو کم میگیره، نه Ctrl C Ctrl V الان درست شد، چون تو خونه 15 هم باید یه دونه Z تنها بیافته. next quit license active، فینیش رو میزنیم، نرم افزار بدون هیچ مشکلی ران میشه و حالا میتونیم با خیال راحت و بدون هیچ محدودیتی از نرم افزار استفاده کنیم.